خب رامش جان، به شنوندگانمون دوست داری چیزی بگی؟ خیلی دلتنگتون هستم، همیشه دوستتون دارم و در حال منتظر. اینجا رادیو ناتیلوس، صدای ما را از جزیره اسرارآمیز میشنوید. خواب بودم، خواب میدیدم، خواب بودم، خواب میدیدم، یهو از خواب پریدم. خواب بودم دم سحر یارم اومد از سفر، خواب بودم دم سحر یارم اومد از سفر، زلفای یار شکن تنش بلوره برسن، زلفای یار شکن تنش. ترانه خواب در تابستان سال 1346 به سفارش کارگردان مهدی رئیس فیروز برای فیلم ایمان به آهنگساز عطاالله خرم با خوانندگی رامش سفارش داده شد. با شکراب شدن میان رامش و خرم دیس این ترانه چند ماه پس از آن با سازآرای دیگری و با صدای گوگوش بازخوانی و در پاییز آن سال به بازار فرستاده شد. رامش از شاگردان خرم بود. آشنایی او با این آهنگساز از سوی اکبر خواجوی هنرپیشه سینما که از دوستان خانوادگی رامش بود روی داد و از سال 1341 با پشتیبانی خرم به آموختن موسیقی پرداخت. من که یاری ندارم، خدا غمگساری ندارم، حال زندگی اینه، خوب آدم خواب میبینه بیداره، یک کسی رو دوست داره. در مجله ایر اطلاعات بانوان دی ماه 1346 نوشته‌ای با نام قهر گوگوش و رامش چاپ شده که گویا پس از گل کردن این ترانه با صدای گوگوش او از خوانش این ترانه از سوی رامش در برنامه هنر برای مردم ناخوشنود بوده است. شنوندگان گرامی، این بود برنامه دیگری از برنامه‌های تاریخ شفاهی ترانه سازان. تا برنامه دیگر شما را به ایزد مهربان سپرده و برای شما روز و شب خوشی را آرزومندم. یه یار با وفا رو خوشگل و خوش ادارم، یه یار با وفا رو خوشگل و خوش ادارم، دل میخواد یار با وفا دوستش دارم. حال زندگی اینه، خوب آدم خواب میبینه بیداره، یک کسی رو دوست داره، خواب میبینه بیداره، یک کسی رو